یه براش، یه فیلتر، یه افکت واقعی بخار تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورایی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با ابزار براش آشنا بشیم. ابزار براش خیلی جزئیات زیادی داره و کارهای زیادی میشه باهاش انجام داد. ما طی چند پروژه همه جزئیات رو با هم دیگه یاد میگیریم. توی این ویدیو با استفاده از ابزار براش و فیلتر پسبلر برای یک فنجون قهوه یه بخار طبیعی ایجاد میکنیم. بریم با هم شروع بکنیم. من یه عکس رو داخل فتوشاپ باز کردم. توی نوار ابزارمون این زیر مجموعه رو باز میکنم. اولین گزینه‌ای که وجود داره براش تول هستش. روش کلیک میکنم تا فعال بشه. قسمت آپشن بار تنظیمات مربوط به براش تول رو برای ما نشون میده. توی قسمت اول ما میتونیم سایز قلممون رو تنظیم بکنیم. اگر من روی صفحه قرار بگیرم اندازه قلم رو میبینید که به صورت یک دایره داره نشون میده. اگر من سایز قلمم رو کم بکنم این تفاوت رو مشاهده میکنید. همونطور که قبلا در رابطه با شورتکات کی ها توضیح داده بودم، اگر که ما داخل صفحه علامت کروشه باز و بسته که چه و ج فارسی هست رو کلیک بکنیم میتونیم با کیبورد اندازه قلممون رو کوچیک و بزرگ بکنیم. گزینه دیگه ای که توی این زیر مجموعه وجود داره هاردنس یا سختی قلم هستش. الان سختی قلم ما روی 100% هست. اگر من بیام و یک قلم ترسیم بکنم و زوم کنم میبینید که حاشیه این قلم کاملا تیز هستش و اگر من بیام و هاردنسم رو کم بکنم و مجددا بیام یک ترسیم داشته باشم تفاوت این دوتا رو میبینید. پس میزان سختی قلم توی حاشیه اون خط و نرمی که داره تاثیر میذاره. گزینه دیگه ای که داریم فرم قلممون هست که توی این نموداری که اینجا برای ما قرار داده میتونیم هم زاویه قلممون رو تغییر بدیم و هم میتونیم فرمش رو تغییر بدیم، یعنی یه مقدار کجش بکنیم و حالت قلم‌های خوشنویسی به خودش بگیره. الان چون یک قلم ساده و دایره‌ای داریم استفاده می‌کنیم شاید جهت یا چرخش قلم خیلی مفهومی نداشته باشه، ولی وقتی که ما الان فرمش رو تغییر دادیم و من بیام بچرخونمش می‌بینید که فرم کاملا تغییر می‌کنه. و این ابزار توی قلم هایی که فرم های متفاوتی دارن، مثلا فرض کنید من ممکنه یه قلم داشته باشم که شکل یه گل باشه، اونجا جهت و میزان چرخش تاثیر بیشتری میذاره. و دسته‌بندی که این پایین داریم اگر من این فولدر رو ببندم دسته‌بندی هایی هستش که داخل فتوشاپ یه سری قلم های آماده رو برای ما قرار داده. توی دسته‌بندی جنرال اولین گزینه‌ای که داریم سافت اگر من روش کلیک بکنم میبینید که هاردنسش 0 هست و هارد راند رو اگر کلیک بکنم سختی هاردنسش 100% هست. پس اگر شما قلمی نیاز داشتید که میزان سختیش 0 یا 100 باشه میتونید از این دوتا گزینه‌ای که توی دسته‌بندی جنرال به صورت پیش‌فرض قرار داره استفاده بکنید. الان من میام از قلم هارد راند استفاده میکنم و این دسته‌بندی رو میبندم. دکمه F12 رو روی کیبوردم فشار میدم تا همه خطایی که کشیدم روی صفحه‌ام از بین بره و فایلم برگرده به همون حالت اولیه‌اش. گزینه‌های بعدی که توی آپشن بار وجود دارن میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم. اگر من روی این دکمه‌ای که اینجا وجود داره کلیک بکنم پنجره براش ستینگ برای ما باز میشه که تنظیمات خیلی گسترده‌ای داره و توی پروژه‌های بعدی ما باهاش آشنا میشیم. فعلا با این پنجره کاری نداریم. من میبندمش. گزینه بعدی بلندینگ مود هست. ما یک پروژه کامل رو اختصاص دادیم به بلندینگ مود و باهاش آشنا شدیم. حالا تأثیری که این بلندینگ مود برای براش داره این هستش که نحوه محو شدن یا ترکیب شدن اون براش رو با لایه‌های زیرش برای ما مشخص میکنه. گزینه بعدی اوپاسیتی هست که اوپاسیتی رو هم ما بارها شنیدیم. میزان شفافیت اون قلممون هست. یعنی اگر من با 100% بیام و یک قلم ترسیم بکنم و زمانی که بیام با یه اوپاسیتی کمی قلم رو ترسیم بکنم تفاوت این دوتا رو میبینید به چه صورت هستش. و گزینه بعدی که داریم فلو هست. من میام اوپاسیتی رو میزنم روی 100% و با فلوی 100% یک قلم ترسیم میکنم. حالا اگر بیام و فلو رو کم بکنم و یه قلم دیگه ترسیم بکنم میبینید که
باز داره از میزان شفافیت اون قلم کم میشه، اما یک تفاوتی با اوپاسیتی داره. در حالتی که فلو کم هستش، اگر من بیام و یک قلم ترسیم بکنم و مجدد برگردم روی اون چیزی که ترسیم کردم، میزان شدت رنگ با هر بار رفتن قلم روش افزایش پیدا میکنه، در صورتی که اوپاسیتی به این صورت نیست. یعنی اگر من فلو رو بذارم روی 100% و اوپاسیتی رو کم بکنم و بیام هر چقدر هم اینجا من قلمم رو کم و زیاد بکنم، میبینم که توی نتیجه نهایی تأثیری نداره. اما اگر کلید موز رو رها بکنم و مجدد بیام یک خط ترسیم بکنم، حالا میبینم که داره تأثیر میذاره. پس در حالتی که کلید سمت چپ موز ما فعال هست و رها نکردیم، این تغییری توی کار ما ایجاد نمیکنه. گزینه بعدی هم که داریم اسموسینگ هست. اگر من بیام اسموس رو زیاد بکنم، یه میزان هم قلمم رو باریک‌تر بکنم و بیام ترسیم بکنم، ببینید که قلم به صورت نرم حرکت میکنه. یعنی اون لرزشی که توی این خط دارید مشاهده میکنید رو اینجا دیگه ما نمیبینیم. یه بار دیگه F12 رو میزنم. برای این پروژه ما میخوایم یک بخار برای قهوه‌مون ایجاد بکنیم. اول از همه میام و یک لایه خالی جدید ایجاد میکنم. حالا رنگ قلم سفید رو انتخاب میکنم و ابزار براش رو فعال میکنم و با اوپاسیتی 100% و یه قلم یه مقدار بزرگتر یه خط ترسیم میکنم. یه ذره براشم رو کوچیک‌تر میکنم و یه خط دیگه هم ترسیم میکنم. حالا میخوام به این براشی که کشیدم یک فیلتر اعمال بکنم. برای اینکه من بتونم بعداً این فیلتر رو نسبت به تنظیماتش دسترسی داشته باشم، میام و لایه‌ام رو کانورت تو اسمارت آبجکت میکنم. حالا وارد منوی فیلتر میشم، دسته‌بندی بلر گالری که در واقع یک دسته‌بندی برای انواع محوی ها هستش و وارد پس بلر میشم. زمانی که روی این گزینه کلیک میکنیم، ما کاملا وارد یک صفحه جدید میشیم. یعنی اگر به تنظیمات صفحه دقت بکنید، ما یه دکمه اوکی و کنسل داریم و تا زمانی که ما این دوتا دکمه رو نزنیم، تنظیمات صفحه‌ای که داره به ما نشون میده مخصوص بلر گالری هستش. دکمه پریویو رو تیکش رو میزنیم تا کارهایی که توی این صفحه انجام میدیم رو به ما به صورت پیشنمایش نشون بده. اگر دقت کنید توی پنل سمت راست پس بلر برای ما تیک داره و ما داریم تنظیمات این قسمت رو مشخص میکنیم. یه خط اومده توی صفحه برای ما ترسیم کرده که من اگر موسم رو روی قسمت نقطه اولش قرار بدم، میتونم جابجاش کنم. این نقطه رو روی ابتدای براشی که ترسیم کردم قرار میدم و قسمت انتهاش رو هم میام و انتهای اون خطی که ترسیم کردم قرار میدم. اگر الان که بزرگ شده بهش دقت بکنید، علامت یک فلش هست. روی خط آبی رنگ یک نقطه توی وسطش وجود داره که اگر من روی اون وایسم میتونم جاش رو تغییر بدم و خطی که ما داشتیم تبدیل به یک منحنی بشه. و اگر جای دیگه توی این مسیر آبی رنگ موزمون رو قرار بدیم، کنار موز ما یک علامت به علاوه اضافه میشه که اگر کلیک بکنم روی خط، یک نقطه دیگه برای ما اضافه میکنه که الان اگر این نقطه رو بگیرم و درگش بکنم، میتونم به فرم منحنی شکل دلخواهم رو اعمال بکنم. یه ذره جابجاشون میکنم. گزینه دیگه‌ای که وجود داره این فلش های قرمز رنگ هستن که ابتدا و انتهای اون مسیری که ما ترسیم کردیم وجود داره. اگر برای شما این فلش ها فعال نبود، قسمت ادیت بلر شیپ تیکش رو فعال کنید. یعنی اگر من الان این تیک رو بردارم، میبینید که دیگه اون ابتدا و انتهای کار رو نمیبینم. پس این تیک رو میزنم. حالا میتونم بیام روی این نقطه وایسم و جابجاش بکنم. وقتی که من این رو جابجا میکنم، میبینید که اون خطی که ما ترسیم کردیم علاوه بر اون محوی که ابتدای کار داشت، الان داره انگار یه مقدار جابجا میشه که در واقع نشون دهنده حرکت هستش. قسمت بالا باز میام فلشم رو یه مقدار به سمت بالا میکشم و این فلش بالایی رو نسبت به فلش پایینی یه مقدار بزرگتر قرارش میدم تا میزان محوی توی بالای مسیر بیشتر از قسمت پایینش باشه. حالا اگر بیایم و نقاطی که وسط این قرار داره رو هم جابجا بکنم، میبینید که میزان محو شدگی دیگه به صورت صاف انجام نمیشه و یه حالت کرو به خودش میگیره. من این رو به سمت این ور کرو میکنم و پایینی رو به سمت راست.
همونطور که میبینید برای شکل ما یک محوی ایجاد شده که علاوه بر محوی یک مسیر حرکتی رو هم داره به ما نشون میده. حالا میریم سراغ تنظیمات سمت راست. اگر دقت کنید یک گزینه به اسم اسپید داریم. اسپید به معنای سرعت هست. اگر من بیام و این رو میزانش رو بیشتر بکنم، میزان محو شدگی برای ما بیشتر میشه. و گزینه تیپر میزان محو شدگی رو توی ابتدا و انتهای مسیر برای ما مشخص میکنه که آیا از ابتدا محو شدگی به یه میزان باشه یا هر چقدر میزانش رو بیشتر کنم محو شدگی توی انتها بیشتر میشه و در شروع کمتر میشه. و گزینه سنترد بلر برای ما مشخص میکنه که محو شدگی ما توی قسمت مرکز متمرکز باشه یا متفاوت باشه و اگر من این تیک رو بردارم میبینید که به سمت انتها که میره محوی بیشتری رو برای ما ایجاد میکنه. من این گزینه رو هم تیکش رو میزنم. قطعا توی عکس ها دیدین زمانی که یک جسم در حال حرکت هست به صورت شماتیک و نمادین میان و اون جسم رو چند تا پشت سر هم تکرارش میکنن تا نشون دهنده اون حرکت باشه. این قسمت ما میتونیم تعداد و نحوه نرم شدن اون حرکت رو نمایش بدیم. یعنی اگر من این گزینه رو بیام و زیاد بکنم میبینید تعداد این خطوط رو داره در کنار همدیگه بیشتر میکنه و قسمت پایین رو اگر زیاد بکنم میاد و شدت این تکرار رو بیشتر میکنه. ما برای این پروژه نیاز به این دستور نداریم و من قسمت اول رو روی 0 قرارش میدم. بعد از اینکه این تنظیمات رو انجام دادیم میایم و دکمه اوکی رو میزنیم. خب حالا برای اینکه یک مقدار کارمون طبیعی تر هم باشه میتونیم این لایه‌ای که براشمون هست و ما بهش بلر گالری دادیم رو اوپاسیتیش رو یه مقدار کمتر کنیم. این نتیجه پروژه امروزمون که با ابزار براش انجامش دادیم. حتما پروژه های بعدی رو دنبال بکنید تا کامل با ابزار براش و کارهای جذابی که میتونید باش انجام بدین آشنا بشین. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. خدا نگهدار.